Assalamualaikum برادرها امید مونم که خوب باشین سلامت باشین خوش باشین در هر جای باشین جور باشین یعنی امروز شلوم هستیم لیست امام رضا تیاری دم سر بدر مسابقه طرف روड مورن دیگه نه روز شلوم است دیگه بسیار خطرناک گرمی است دیگه ماشاءالله بسیار کشکش شده دیگه نال شام آمده تمام صبحگاهی ہے هنا بخير بستر رهيه دیگه طرفی روٹ لمدار روड دیگه کنی ساتھ ساتھ آبا کوکن میکنه السلام علیکم بخیر چکار کرده رهی؟ بخیر روانی کی دیگه خوب بخیر کمپلیٹ شد دیگه جان بخیر روانگی است دیگه ان شاء الله بخیر بورین بخیر وایم مو دعا منی برای شو برای همه جوانای ملای هاشمی برای خاص کر برای تمام عزادارای حسین آجی است ماشاءالله همیشه تو مبارک لگیا ہے دیگه رہی ہے دیگه مبارک بخیر رہی دیگه طرف لمدار روड طرف روड حسینا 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 میدانی دیگه میگه سر میدانی ماشاءالله این سگیر بلند و برد فوقن ماشاءالله جوانای دی خدمت کردن جای سبیل هستن ماشاءالله تو سبیل زدن ما اشته یوسف میدان بی خدا اجر شوی ده ماشاءالله استم رسیده طرف سر میدانی دیگه مخیف استاد علمه ماده دیگه ابن زهرا چهلم ابن زهرا بشور و ماتم رسید چهلم ابن زهرا چهلم ابن زهرا بشور و ماتم رسید امروز در کربلا امروز در کربلا امروز در کربلا امروز در کربلا قافله غم رسید چهلم ابن زهرا چهلم ابن زهرا بشور و ماتم رسید چهلم ابن زهرا چهلم ابن زهرا بشور و ماتم رسید इसके बैत अज़ान रईस को पेश बशोर मातम रसीद امروز در کربلا امروز در کربلا खस्ता बोला चार खुदा असीर गम सितमगार
गिरफ्तार खुदा मिसाले आबिद बीमार खुदा कसी शवद गिरफ्तार बाल बेशाते खुदा कबूल कर बेबरादर शुदाम करबो बना बेबरादर शुदाम करबो बना दीदाये कर शुदाम करबो बना दीदाये कर शुदाम करबो बना बेबरादर शुदाम करबो बना बेबरादर शुदाम करबो बना मंदिया वर शुदाम करबो बना मंदिया वर शुदाम मंदिया वर शुदाम करबो बना दर किनारे काबे शाहिद बात पुकार पीना हरे दर करबला रसीना दर करबला रसीना दर किनारे काबे शाहिद बात पुकार सीना हरे दर करबला रसीना दर किनारे काबे शाहिद बात पुकार सीना हरे दर करबला रसीना रोज अरबईना बात पुकार सीना हरे दर करबला रसीना इसलिए भी गया वरना जिस समय आया कर उठे में आसान है रेस्ट करा तमाम यानी बच्चा सभी ज़्यादा तो किन किना चीज़ तैयार करा सलाम आदि भाई वालेकुम अस्सलाम जोर बखैर सभी ज़दन जोर का दिन वक्त او لیمبو جور کده خو چلو همسایه خو انشالله خدا جرشی بیده شما را جور باشه غلام برار شما اینج که دزنا مطلب بخال میل مونین نه ما مطلب دو خوردو دي خو دو غیم اولیم بویا اولیم بو دو خو غاوي ماشاءالله خدا جرشی بیده فدا باید شما بله سیز لگی آئی یار مو جاولم بودن جور منی انتظار است که بیم مو تخم ملنگان چی بیرم اون بکس کنیم خو بخیر شروع کنیم خدا جرشی بیده شما را میسم دموی چیکار مونه یعنی بچه خوب بچه کارگر بچه روز چلو لا بیکار نمیشنه خدا جرشی بیده ایره الهی امین یعنی است چیکار مونی زوی تو دهی چیکار مونی گلاسار برابر نی اوه ماشاءالله خدا جرشی بیده تو را اینا دیگه تیم ازانه استارست کده برای فیلحال رو کی دیگه باز بخیر اگه نماز خانه واجب تسلی دیگه ان شاء الله کدنو باش ان سات
سیدآباد یعنی کاغذ اصل گلی سے لیکر رسیده تقریبا 3 بجے پیشینه دیگه یکی لیٹ کردن
محمد وعلى بيت محمد صلوات نعرة تكبير نعرة رسالة نعرة خلاص كده نتوقع مع المزمون محمد وعلى بيت محمد صلوات كربلاء كربلاء
भीड़ बढ़ती जा रही है शाम के बाजार भीड़ बढ़ती जा रही है शाम के बाजार की चीन के ज़ेबे की चादर सिमर ये गाता रहा चीन के ज़ेबे की चादर सिमर ये कहता रहा ये तेरी दस्तार मैंने अहमद मुख्तार की भीड़ बढ़ती जा रही है कौन जाने के और संते नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारा हैदरी हैदरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम No!
या अबा अब्दुल्ला या अबा अब्दुल्ला या हुसैन या हुसैन मखजाले करके यारम मजतन हस्त मदन कार जिंदगारे करम कासी नमुना कितनया कारम मन मकार वरे हवा जिंदगारे दुश्मने शिवे जफाकार मन सादार मजाकार दुश्मने शिवे जफाकार मन सादार मजाकार सिविलाए نشفى زينب بالغربتيتو مقرياتو لدل بالغربتيتو فرستادنا ما مخلوق يالا سلام جاودان بر عصمتيتو غمي مظلوم نافع هم بگیری بیاد کربلا ماتم بگیری بیایت مومنان نام خدا جزاک اللہ امید شفاعت روز محشر زدامان علی محکم بگیری امید شفاعت روز محشر زدامان علی محکم بگیری بیایید مومنان امید شفاعت روز محشر زدامان علی محکم بگیری امید شفاعت روز محشر زدامان علی محکم بگیری بیایید مومنان محکم بگیری غمم به حل و دردم به شمارا بیغانی درد من درمان ندارم چه سازم ای خداوندا چه سازم که فریاد دلم به اختیارم نام خدا ماشاءاللہ مثل قنديل بوجة الصدى أي شهيد كربلا أي حسين سرجدا مثل قنديل بوجة الصدى أي شهيد كربلا أي حسين سرجدا
ibn Marjana, ay ibn Marjana, shogo nazar par labe Hussain, ay ibn Marjana, ay ibn Marjana. Nazar par labe Hussain, ay ibn Marjana, ay ibn Marjana. روبروی خانش وطن، روبروی دخترش وطن، بر خدا زنجا به رفتن، بر پوره دهنگرش وطن. مزن بر لب حسین، ای بن مرجانا، ای بن مرجانا. جزاک اللہ جوانا، جزاک اللہ. حسینت تو شاه مشرقین، ای بن مرجانا، ای بن مرجانا. حسینت تو شاه مشرقین، ای بن مرجانا، ای بن مرجانا. माशाअल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह पूरी निगाहे असदुल्लाह, शिकर तबूत जुल्मों-खता, करके बदल कर तबूत से, सारे बकाए दीने खुदा. मज़न पर लबे हुसैन, ay ibn Marjana, ay ibn Marjana. حسینت تو شاه مشرقین، ای بن مرجانا، ای بن مرجانا. لگا کر دو شمر میں حیا، کہ کشت کر دن حسین را. ان قدر سر برادرا، ظلم شد بدست کربلا. مزن پر لب حسین، ای بن مرجانا، ای بن مرجانا. بود یک دختر بیچاره اسیر رنجا بود، یک دختر بیچاره اسیر رنجا بود. بود می گفت فدا دبر دلش کوه گرانبار، ای ظلم اشرار در کوچه و بازار زینب پیدا بود. در گوشه زندان، در گوشه زندان. بود یک دختر بیچاره اسیر رنجا بود، یک دختر بیچاره اسیر رنجا بود. بود یک دختر بیچاره اسیر رنجا بود، یک دختر بیچاره اسیر رنجا بود. می گفت کیا که پدر رقیه محسود، ای گشت جگر خود در خواب و خیالش پدرش جلوه نما بود. در گوشه زندان، در گوشه زندان.
دختر بیچاره اسیر رنجها بود یک دختر بیچاره اسیر رنجها بود برای سلامتی و ظهور آقا امام زمان بلندتر صلوات از لب دریا علمدار نیامد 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 کجا شد مویم گل آرزویم نشستم براش نیامد بسویم زده شمر سلی برویم او یک بار نیامد مجدگان کرم ساقیت فلان حرم داد من بیازمت تربیه نبوده این زمانه چادر من بیا علمدار برادر من بیا سپاهدار برادر من میبرد این لشکر آدم را به سوی بازار دلاور من میبرد این لشکر آدم را به سوی بازار دلاور من بیا علمدار برادر من بیا سپاهدار برادر من میبرد این لشکر آدم را به سوی بازار دلاور من میبرد این لشکر آدم را به سوی بازار دلاور من بیا علمدار برادر من بیا سپاهدار برادر من خبرای طفلان و یتیمان میروم چشم خونفشان میروم نباشد صفات تو در این جهان دیگر کسی مونس و یاور من بیا علمدار برادر من بیا سپاهدار برادر من دا نظر قبول کنم مامی قبولیت باشه چیلون بخیر تیر شد انشالله یہ است خانی ماشاءالله خانی آج سرور صاحب واسطه اینجی خدای نگاه کنه هر سال نظر مزر ونی خانی امزی مشنا دیگه بله بام شي دیگه خدای ناراض شي بده دیگه این آخری جلوس دیگه می ختم شي بخیر یعنی دیگه نظر مزار بشه تقسیم دیگه خارج بخیر انشالله دعا مونی بله همه جوانا دعا کنید بخیر انشالله زندگی بود بعد ملاقات مونی کچم دیگه بله فلال خدا کی شم دیگه